نمایش تصاویری واقعی از عملیاتی حساس برای اولین بار. انهدام یک باند تبهکار دیگر وقتی فکرش را نمی کردند. تعداد قابل توجهی سلاح کلاش و همراه مهمات مربوطه، سلاح کمری از روزها قبل زیر چتر اطلاعاتی بودند. خشایار 31 ساله روبروی ما. خیلی وقت بود که به خاطر مشکلات مالی خیلی تو فشار بودم، تا اینکه یکی از دوستام اومد و بهم گفت که بیا خرید و فروش سلاح کنیم، اگه بتونیم یه بار بیاریم تو این بار میتونیم سود خیلی خوبی بکنیم.